سلام دوستان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه رد ولوت کیک یا کیک مخمل قرمز همراه شما هستم. رد ولوت کیک از شیرینی‌های محبوب آمریکاییه که چند سالی هم هست که طرفداران زیادی پیدا کرده. به خصوص به خاطر رنگ مخملی زیبای اون، مناسب روز ولنتاین، جشن‌ها و دورهمی‌های خانوادگی هم هست. برای تهیه این کیک به یک قالب دایره‌ای شکل به ابعاد 9 اینچ یا 23 سانت احتیاج دارید. اگر موجود نبود میتونید مثل من از قالب‌های کوچکتر هم استفاده کنید. ظرف کیک رو با کره چرب میکنیم و پودر کاکائو الک شده روی اون میپاشیم. کره‌ای که در دمای اتاق بوده رو با شکر میزنیم. وانیل رو اضافه میکنیم. تخم مرغ‌ها رو دونه دونه اضافه میکنیم و هم میزنیم. دو قاشق غذاخوری رنگ خوراکی قرمز و پودر کاکائو الک شده رو هم به مواد قبلی اضافه میکنیم. مواد خشک شامل آرد، جوش شیرین و نمک رو از الک عبور میدیم و همراه با شیر در چند مرحله به مخلوط اضافه میکنیم. خمیر حاضر شده رو به قالب انتقال میدیم و در فر از قبل گرم شده با دمای 175 درجه سانتیگراد قرار میدیم. پس از پخت کیک رو از قالب خارج میکنیم و اجازه میدیم خنک بشه. با خامه فرم گرفته روی کیک رو غنچه میزنیم. من اینجا از ماسوره معمولی استفاده کردم. شما اگر دوست داشتید میتونید از مدل های دیگه هم استفاده کنید. روی اون رو با باقی مونده کیک و در صورت وجود مقدار توت فرنگی تزیین میکنیم. امیدوارم شما همین کیک فوق‌العاده رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون راضی باشید. اگر این دستور مورد توجه و استفادهتون قرار گرفت، خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و تجربیاتتون رو از نحوه پخت اون با من و دیگر دوستان به اشتراک بگذارید. همچنین اگر هنوز عضو این کانال نشدید، لطفاً روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار اون کلیک کنید. ممنونم که این ویدیو رو تا پایان تماشا کردید.